عرض سلام و ادب خدمت دوستان عزیز. انشالله که هر جای این جهان هستید خوب و خوش و سلامت باشید. ازم اسفندیاری هستم. رشته هنری روزی سنتی هستش که تمام دوستارا انجام میدم و از میراث فرهنگی هم درجه کاری که میخوام الان خدمت شما عرض کنم کار قیتون روزیه که باز باید روزی خدمتتون اول عرض کنم. نقشه رو میندازیم. اول نقشه رو که انداختیم لای چسب نقشه، بعد به وسیله چرخ قبلا من کارا رو با کوک انتقال میدادم، یعنی اینا کوک میزدم میرفت بعد پشت سرش معلوم بود، ولی الان دیگه نه، با چرخ این کار رو میکنیم برای که زودتر کار بشه. اینا رو میگن قیتون. قیتون به چند نوع مختلف هست. قیتون فن، قیتون نازک. این قیتون رو ما انتخاب کردیم که طلایی و نقره‌ای بود که بنا شد. این قیتونش رو دوختیم قبلا چون زمان برای کثرت وقت زمان نداشتیم. قیتون روزیه به این مروارید هم میگن مروارید ترمه که بهترین نوعش مروارید ژاپنه. و چینی هم خوبه ولی چینی دیگه در حد ژاپن نیست. حالا دیگه هندم اومده تو کار برای مروارید، ولی حرف اولا ژاپن. میایم برای اینکه وسط کارمون رو پر کنیم. ببینید این الان دوخته شده، اینه که مروارید دوخته شده. حالا ما میخوایم بیایم که اینا شروع کنیم به سبکی که ما توی قیتونمون هم اومدیم سرمه رو دوختیم بعد، ولی کن حالا جالب حالت سرمه‌ای پیدا میکنیم. این فلز میگن که فلزیه که حالت فنری داره، بهش میگن سرمه. که سرمه از دوره سلجوقیان دوره تاریخیش از کار میشده. روی بیشتر اولش روی لباس سپاهیان و ارتش و کاخنشینان بوده، بعد دیگه به کار خونه و اینا. ببینید این قیچی میشه در حد 1 سانت. خدمت شما عرض کنم که من برای که قیچی شدنش رو خدمت شما عزیزان عرض کنم، اینا قیچی میکنم. بعد دو نوع سرمه داریم، یکی سرمه الماسی که اینا بهش میگن و یک سرمه هم هستی سرمه زیرخاکی. سرمه رو با مروارید کار میکردن، ولی الان الحمدلله یه تلفیقاتی اومده توی سرمه و مروارید که این باعث میشه که بیشتر آدم کارش چیز بشه. که میایم سرمه رو قاطی اینا کار میذاریم که میشه که زمینه کار سرمه قیتون این دوزی زودتر کار میشه. یعنی اگر ما میخواستیم این کار رو با سرمه دوزی بکنیم بیشتر شاید 2 ماه طول میکشید،
ولی با قیتون زودتر کار تحویل داده میشه و بعد زمینش رو میایم با سرمه و مرواری پر میکنیم. به این نوع سرمه هم که الان من دوختی دارم انجام میدم، دوخت ساق دوزی سرمه میشه. یه نوع دیگه هم هستش که غیر از ساده دوزیه، فلجسه دوزیه که اونم باز جداگانه است. اینم دوخت گلابتون دوزی یا زردوزیه که دوران قدیم ازش استفاده می شده و قیتون دوزیه که این قیتونش هم باز با نخ ابریشم تافته شده، بافته شده و روی کار انجام